دوستان آقا گل سلام. ما بسیار در عجیب دور زندگی نه. ما امروز کسته چک کردم کسته در نظر از ما قیمت یک دانه آمریکایی دلار کسته در 8200 یا 8300 تومان ایرانی بود. دیگه برای ما کسته بسیار عجیب لگید. مطلب تو یک طرف تو کن یک دلار تو کن یک طرف کسته کرنسی یک ملک کسته بالکل چیزشته 8200 یا 8300 کسته تومان کسته خود تو کنه مطلب چی قصد مطلب یک دیویلوش ده. لیکن دم هی روز قیمتی یک دانه چیزه کسته از کریپتو کرنسی که مزو کلانترین چسته که رو بیت کوین میگی دیگه قیمت یک دانه ازو کسته از 1,3000 دلار کسته زیاد شده ویلیوش کسته در یک تایم کسته امروز کسته تا 1,5000 دلار کسته کرده بالفت. خوشمو تو کنین یک طرف یک دانه کریپتو کرنسی است که مثلا اون کسته صرف یک کوده دیگه هیچ چیز نیست. پس پشت ازو نه بانک است، پس پشت ازو نه گو حکومت است، پس پشت ازو کسته نه گو حساب کنو کلان کمپانی است، نه خب پس پشت ازو نه طلا است، نه پس پشت ازو نه نقره است، پس پشت ازو نه تیل است، هیچ چیز نیست. دیگه او کسته قیمت ازو 1,3 تا 1,5000 دلار کسته موره. لیکن دیگه طرف کسته مو میگرنی یک ملک است، یک ملکی که در نظر از ما شاید آبادی ایران شما چک کنید مطلب ما از برای دماغ خود رو میگم شاید در نظر اندازی از ما شاید 80 میلیون است، شاید از 80 میلیون کم بیشتر باشه. ما میتونم منیزی نمبر کسته میتونه کمی بیشی باشه چرا که ما در و ذهن خو بگم. به هر حال شما مطلب تصور کن فرض کن که یک ملکی که سایز خو برابر چند ملکای همسایه است، یعنی مطلب سایز از لحاظ جغرافی خو سری پاکستان و افغانستان اردوش یک جایی کنه برابر است، یعنی دو ملک تو یک جایی کنه از دو ریزه ملکا خو یک بلوگ از نکرده کلانتر است. دیگه علی مثلا آذربایجان وری ملکا یا بحرین وری ملکا یا کویت وری ملکا یا فرانسه متحده عرب امارات وری از نکرده خو اینا خیلی چیز پیش از وی حساب نمیشه. لیکن شما تصور کنین یک ملک نه صرف از لحاظ جغرافی کلان است، او کلانترین ذخایر تیل داره، کلانترین ذخایر گیس داره و از لحاظ معدنیات شما بگین امی که مطلب شما گبی طلا و نقره رو میزن چقدر کلان او ذخایر شکسته داره و مردم امورت مردمی که مردمای تعلیم یافته، مردمایی که گفته انگلیسی میگه اندستریس است، مطلب هنرمندن، مثلا اهل کار و تلاش و کوشش است. شما خبر هستن چطور مردم است خال تو کنو. لیکن کرنسی ازو کسته یا مثلا پیسی ازو کسته مو تو غنی 8200 یا 8300 برابر یک دلار میشه دیگه. خوب باز ایرم شما باید سوچ کنین که مثلا یک زمان بود مثلا کستم گفت خب پس پشتی دلار کسته طلا دیگه شما در چه من خبر هستین دیگه. خب اون نظام را کسته اینا ختم کردن گفتن خوزی باید پس پشت زی کسته تیله مثلا شما شیندین دیگه الو خو وام نمانده نه فی الحال پس پشتی دلار کسته نه طلا نقره نه تیل است دیگه. خب پس پشت از چیز است، پس پشت از او کسته او چیزی را که ما در زی دور که ما در میخوایم بگم که اصل مقصد از ویدیو است که چقدر کلو مردم بلیزی تجارت نه، چقدر کلو مردم بلیزی اعتبار نه و چقدر مردم کسته او را اکسپت نه، او کسته در زبان چیزا کسته مگر نتورک، یعنی مردمایی که اگر او یک چیز را که استعمال منه هر چقدر کلو مردم همو چیز را که استعمال نه او بخش از اون نتورک کسته میشه. بس مطلب مقصد که باز مسته که گا زمان که بود ویلیو یگو چیز بلیزی بود که یار او چیز چقدر نایابه. این الفر مثال طلا ویلیوش از خاطر زیاد که گفت یار یک متل است، یک آینگ است، یک که او کسته نایابه، بسیار نایابه، کمیابه، در بنیاد کمیابیش کسته او قیمت داشت، ویلیو داشت. امتر کسته نقره بود یا امتر مثلا سنگای قیمتیه. لیکن خب امزو خاطر کسته اونا دلار بنیاد چه بلیشته تیل هم کسته امزو خاطر که چرکی کلو مردم استعمال نه و مقدارش محدوده، صرف یک چند هی ملکا کسته داره کلان پیمانه و تمام مردم کسته استعمال نه. پس او کسته امزو خاطر کسته اور طلای سیاه مگه. لیکن در دور از مو کسته که در او استعمال میشه خود مو تو اونه که نه بنیاد ازو بلی طلای نه نقره نه بلی تیل است، در بنیاد چیز است، در بنیاد استعمال است. یا علم که ما مثالی کریپتو کرنسی که ما دادم حساب
خب بنیاد چی بله چیز است دیال تو پس پشت از حکومت بنیاد خبر بعد بر پس پشت دلار کسته خو یک حکومت است یک کلان یک طاقتورترین حکومت دنیا است لیکن پس پشت زو خو هیچ چیز نیست نه حکومت نه گو بانک است هیچ چیز نیست پس ویلیو از او کس از کجا میاد ارزش از او کس از کجا میاد ارزش از او کس از نتورک میاد اما قصد که مردم اور استفاده نه یک کلانی سه مردم فیصله کردن که یار اینی کد که مثلا این کامپیوتر که اینی کد است اینی کس ارزش داره و اینی کس محدوده نمبرش کس محدوده مقدارش محدوده و مور کس استعمال نی و هر کد که هر کس کی داره همین کد که داره ور کس اینی قز ارزش است و چرکی مقدار زو محدود است مردم خریدار کلو میشه هیچ نتورک کلان میشه اویلیبیلیتی زو کمه مقدار زو کمه و مردم کس استعمال نتورک شی درو سایز کلان میشه خاطر ویلیو زو کس درو بالا مره پس او چیز کی ارزشی پیسه را که درو جور نه در دور زما او چیز کی پیسه را جور نه او چیز کی ارزش پیسه را جور نه ویلیو پیسه را جور نه مقداری پیسه که چقدر وجود از او هست نمانی و چقدر کلو سایز نتورک است یعنی مطلب چقدر کلو مردم که است و استفاده نه اگر اینی فهمی ویلیو را مقصد این ویدیو میسته که ما می فهمی ویلیو را فهمی ارزش را کس برای شما کس بدون خب شما میگن خب سه ما فهمیدم پس تو چرا میخوای بگی مثلا تو خو ازرای دازرگی میخوای بگی میر ما شاید برم آنلاین هم سرچ کنم میشه د زبان انگلیسی ملاوش نه تو د عنوان یک ازرای د پیش ویدیو شیشته امیر تو چرا در عمر میخوای بگی وجه ازی که ما تب شما رو میخوایم بگم چرکی ازرا یک قوم است یک گوتر قوم است که او کس حکومت نداره یک گوتر قوم است که او کس بانک نداره یک گوتر قوم است که قومی اداران ندارن واقعا ده صحیح معنی او کس قومی ادارای که نمایندگی ازر کنه مو محروم است ده قوم است که پراکنده ده کنج دنیا کس پراکنده پس لیکن یک چیز داره لیکن این مردم کس بیشک پراکنده هستند بیشک حکومت ندارن بیشک بانک ندارن بیشک نمایندگی ندارن لیکن یک مردم است که وجود داره خود نمزی مردم اگر اینا کس یک جای کیشنه مادرو میگم شما بغیر حکومت بغیر بانک بغیر نمایندگی ها تو میتونین شما ارزش خلق کن ویلیو خلق کن ما شما کس مثال دادم مثالی کریپتوکارنسی ها دادم که صرف د ارزش د زی دور که او چیز که ارزش ورنه او نتورک شسته پس اگر مو کس یک پلتفرم جور کنی و منی از پلتفرم کس مو کس ایشو کنی همین در که مثلا کریپتوکارنسی هست مثلا تو ایشو کنی و آزره او رو استعمال کدو شروع کنه یقین کو کس ویلیو جور منه ارزش کس جور منه یعنی دیگه زبان تو پیسه بغیر از که حکومت داشته باشی بغیر از که تو بانک داشته باشی تو میتونی پیسه خلق کنی پیسه جور کنی و گپ سر است که آزره رو قبول کنه ولی تراست کنه و او پیسه کسته میتونه آزره کسته از لحاظ اقتصادی شر مضبوط کنه و او چیزی که شما درو میخواین که شما درو گپ شر میزنین که مثلا کسته مو صبح کسته از خود خو میخوای حکومت داشته باشی میخوای شما از خود ملک آزاد کنی خود ملک داشته باشی او یک بنیادای اقتصادی خو ضرورت داره نه یا خو مطابق ضرورت داره که مثلا یک پیسه داشته باشه و پیسهش ارزش داشته باشه قبول شونه در دنیا و ترویزو تو تجارت بتنی و پیسه تو یک جای دنیا در دیگه جای کس برده بتنی ما شما رو درو میگم پیش از یک حکومت جور کنی شما میتونید شرط است که بلیزی کس کار شونه نه کس چیزا شونه و ما اون پیشنه ویدیو کس گبی یک قومی خزانه دادم یک قومی کوزلیر دادم یک نشنال پیگ دادم به زبان انگلیسیش مفهوم کو کس بیتنا کسته فند کنه چیز رو فند کنه مثلا کسته او چیزر کنه هولدینگ کمپانی ار کنه که هولدینگ کمپانی ار کسته وزوات او بیتنا دیگه چیزار کسته بخره و یک حصه زور کسته مو میتنی برای یک اوت پلتفرم کسته جور کنی که او کسته از رگور کسته برای شی پیسه خلق کنه مثل کریپتوکارنسی و او دیپند دیگه کامیابی زو ارزش زو بلی نتورک است سایزی نتورک است سایزی مردم است اگر مور بیشنی دوباره شی غور کنی فکر کنی سرای خود یک جایی کنی یک تجویز است اگر مو سیریسلی بلی کار کنی یک کس یک قابل عمل است یک کس میتونه بنیادای زور و ساختارای زور کس جور کنه که کس طرفی یک قومی خودمختاری طرفی خودمختاری یک قوم کس مثل ازروری طرفی متحد کدوی یک قوم کس گردی با ساختارا کس
مدد کنه. دوستا که است لازمی است یک خیال است و شما میتونین از ما که ماهرتر باشین، سوچی فکری عمیق‌تر داشته باشین، فهمی درکی عمیق‌تر که از ما داشته باشین. شما میتونین از ما که تجویز میتونین بهتر تجویزات داشته باشین، بهتر خیال میتونین بیرین در میدان. یا شاید شما بعضی سایزی تنقید کنین بگیار خو این دنزی وجوهات که ای ناقابل عمل است. یا میتونین سوال داشته باشین مزید که تا مو درباره زیمور موقع بده فکر کن. یا حتی میتونین شما اعلامی همکاری کن. خب ما همکاری میتونم، ما وقت خود داده میتونم، ما علم خود داده میتونم، ما میتونم دیگه قوما را اینوایت کنم، ما میتونم می ایده را شیر کنم، ویدیو را شیر کنم. اگر ویدیو ما شیر کنم خو خیره، ما ایده را خلق چیزا منم شیر نم، دیسکشن منم میگذره. یا فر مثال که است ما که است گردگاه چیز نمیتونم خوب بر تو اگر نشنل پیک که تو جور کردی یا قومی خزانه جور کردی ما منیزو که است پیسه انداختم تن دونیت میتونم. بهرحال هر طرف مطلب زر خیال و قد خیال قد شیر کدو خیال قد هر رنگ همکاری که اگر ما که است خوشحال بشم اگر از طرف قومات بینگرن. یک جهان تشکر.